Assalamualaikum alaikum. هیچی بنده خدا دستشو دراز کرد. زنگ میخواستم بزنم. سلام علیکم. یه جست خوشمزه بزن به افتخار خودتون. به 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 چقدر خوشمزه، چقدر خوشمزه. ایشالله که خانومی که دست میزنه غذاش بسوزه. ایشالله که خانومی که دست میزنه خواهرش کپ کنن خونه‌شون. ایشالله هر آقای دست میزنه کارتش بفته دست خانومش خالیش کنه. بنابراین همه دست میزنن. آفرین آفرین خاله، آفرین خاله، آفرین خاله. چی بودا بگیم؟ آیی. چی؟ آیی. آیی.
آقا آقایی یه چیه؟ مقصر بازی رو بودی خودمون ندونن آیین چیه. بذار اصلا میپرسیم آقا مرشد شما میدونی آیین چیه؟ شما نمیدونی. آقا شما میدونی آیین چیه؟ میدونی آیین چیه؟ سنت. آفرین، یه مترادف براش پیدا کردن، سنت. آقا اینجا کسی نمیدونه آیین چیه؟ الان میگم خدمتتون. آیین در فرهنگ چیکار کنه؟ من میدونم آیین چیست. مراسم آیینی را میشه نوع خاصی از گفتار و اعمال ماورایی دونست که از آموزهای دینی و ماورایی سرچشمه گرفته و یا این کار برای بیان احساسات دینی و ملی مورد استفاده قرار میگیرد. البته من اینو اضافه بکنم که آیین آقا مرشد به خاطر خدمت سیاسی که داره میشه جزئی از فرهنگ ما. یعنی یه جورایی آیین و فرهنگ جزء جدا نشدنی از هم دیگر. چسبیدن باری کرد. بله آقا مرشد بگو ببینم. نه جریان فرهنگ مثل جریان آیین نیست. یعنی یه جورایی مردم که همه‌شون از فرهنگ اطلاع دارن. آقا شما میدونی؟ نه فرهنگ. من میدونم فرهنگ چیست. فرهنگ به گفته ایدوارد بارن تایلور شامل دانش‌ها، باورها، هنرها، قوانین، آداب و رسوم اجتماعی و عادت‌های افراد در یک گروه یا در یک جامعه در یک جغرافیای مشخص میباشد. البته اضافه بکن که فرهنگ باید الگو برداری بشه و ما مردم ایران از کهن الگوهامون یعنی از پدرانمون الگو برداری میکنیم. همینجور که روند زمان سپری میشه، تاریخ میگذره، تبدیل میشه به یه رفتار، تبدیل میشه به باور، تبدیل میشه به یه اخلاق و یا حتی تبدیل میشه به یک قانون. بنابراین ما خیلی باورنگیم. یکی از فرهنگای ما فرهنگ نوروزمونه. ما امروز اومدیم عید و تبریک با حاجی نوروز خانی. آماده ای؟ آقا یه لحظه. بله قبل اینکه بله من یه سوال دارم. ببا چه کسایی میدونن حاجی پیروز از کجا اومده؟ آقای سوالت خیلی زشته. یعنی چه از کجا آمدی؟ خب همه از یه جا میان، اونم بیمارستانه. من منظورم اینه که آقا آیین حاجی پیروز، فرهنگ حاجی پیروز فرهنگ از چه تاریخی با آیین ایران شده؟ حاجی فیروز تنها چیزیه که تاریخ مصرف نداره، آفرین. تاریخ انقضا نداره. کسی اینجا نیست اطلاع داشته باشه یعنی؟ اگه کسی بگیره من جایزه یه نفر اونجا میتونه بیاد. داشته بیا جلو. ماشاءالله ماشاءالله بیا جلو. بودو ماشاءالله کاری کردی اینجوری میاد شما میفهمی. خب حاجی فیروز از کجا آمدن؟ تاریخ چه شو بگو. تاریخچه حاجی فیروز از بابک خرمدینه. آقا یه دست بزنیم به افتخاره. تقریبا داره درست میگه. بابکشو درست میگه. خب اسم حاجی فیروز هم حاجی فیروز نبود. پیروز. چرا میگم پیروز؟ چون این عرب پی نداشتن فی داشتن. مثلا خواستم گفتم پیروزی ایرانیا بر عرب بوده. البته این خیلی سندیت نداره ولی خب اشتباه هم نیست. چرا تو سند؟ نه حالا دلیلی اصلا سیاه بودن و قرمز بودنش چیه؟ تا این خوشمایل چیزه. اون که کاری به چیز نداره ولی اصل کارش اینه کاری به چیز هم نداره. میکنه بابک خرمدینه بعدم حاجی پیروز بوده. بله یه دست خوشگل بزنید براش. اما حاجی پیروز ها
نگهبان آتش بودن در دوره میترائیسم و برای همین صورتشون سیاه بوده و قرمز می‌پوشیدن. بعد یه نیزه هایی داشتن، این نیزه ها این بالاش گیمبیلی هایی داشته، نمیدونم چی خطابش کردم چی؟ نه آره صدای زنگ میداده. وقتی یه نگهبانی میخواست به یه نگهبان دیگه آلارم بده، اینا اینجوری صدا میداده، یه صدای زنگی میداده. خلاصه این زنگ اقتباس اونا و چون در ارتفاعات کار میکردن نسیم بهاری زودتر متوجه میشدن، میمدن به مردم خبر میدادن، مردم بهشون عیدی میداده. حاجی فیروزا گدایی نمیکردن. خبر نوروزا دادم، نوروز اومده به خونهاتون. دستا بالا، دستا بالا بالا، بزن یه شیششت خوشگل آقا عرفان. افتخار آقا عرفان هم یه دست بزنیم. نابینا نیست، این چشاش میبینه برای که درآمد بیشتر داشته باشیم اینک میزنیم. تونتر ابرار خودم زاوری برای کن، ابرار خودم زاوری برای کن، ابرار خودم علیک و سلیکم. آی هموطنان حاجی فیروزم چلا خیر نبینید که دست میزنید. بچه بایا دست یکم قلیزتشو بیشتر کنید. ابرار خودم زاوری برای کن، ابرار خودم علیک و سلیکم. آی هموطنان حاجی فیروزم، رفیق قدیم اموناروزم، منم آن قاصد فصل مبارک، منم آن سنت خوب دیار. همه کارم که شادی آفرینه، به هر جا که برم کارم همینه. آخ تق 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 بریزیم کینه را دون اندک اندک، بگیم ای هموطن عیدت مبارک، بگیم ای هموطن عیدت مبارک. میرسه خوشو رفیقانه